سلام، من رضا توکلی ام و مرسی که به فوربو نگاه میکنید. توی این ویدیو قراره درباره یک سری مسائل تکنیکی مدیریت سایت صحبت بکنم. این دوره‌ای که الان میخواید ببینید یک دوره آموزشیه که من باز قبلا ثبت کردم و اومدم همه قسمت‌های اون رو کنار هم توی یک فایل قرار دادم و چپتر بندی هم کردم که بتونید به راحتی به همه قسمت‌های اون دسترسی داشته باشید. توی کلاس صفر در مورد مقدمات راه اندازی کسب و کار اینترنتی بر بستر یک سایت توضیح دادم. توی وردپرس گفتم که چطور میتونیم سایت رو مدیریت بکنیم. حالا توی این دوره که اسمش ست آپ هست میخوام درباره یک سری مسائل تکنیکی تر صحبت بکنم. مثلا اینکه چطوری سایتمون رو به گوگل معرفی بکنیم، از کجا بدونیم چقدر بازدید کننده داریم، افراد با چه کلمه کلیدی دارن وارد سایت ما میشن. در مورد این چیزا میتونید اطلاعات خوبی رو تو این ویدیو به دست بیارید. در مورد یک سری پلاگین هایی هم که پیشنهاد میکنم روی وردپرستون نصب بکنید توضیح میدم و بهتون معرفیشون میکنم. اگر سوالی، نظری، پیشنهادی، انتقادی چیزی داشتید حتما توی کامنت ها بهم بگید، میخونم و بهشون جواب میدم. سلام، خوش اومدید به فصل اول دوره آموزشی ست آپ از سرویس آموزش آنلاین دانشگاه فوربو. در فصل اول قراره که به گوگل سرچ کنسول بپردازیم. گوگل سرچ کنسول سیستمی در سرویسی از سمت گوگل هست که شما باید سایتتون رو در ابتدا اونجا ثبت بکنید و یه جورایی به گوگل بگید که من مالک اون سایت هستم. فقط در پرانتز این نکته رو هم بگم که در دوره ست آپ ما قصد آموزش گوگل سرچ کنسول رو نداریم و این خودش یک موضوع خیلی خودش میتونه یه دوره کامل دیگه ای باشه، چون بخش خیلی زیادی داره و در این بخش فقط به معرفی و در از اتصال سایت به گوگل سرچ کنسول میپردازیم. مورد دیگه رو نداریم در اسلاید ها و مستقیما میریم سراغ مرورگر و کار اتصال رو انجام میدیم. فصل اول دوره آموزشی ست آپ از دانشگاه فوربو fbun.ir. خب همون سایتی که ما در دوره وردپرس در از دامنه‌ای که روش ما وردپرس رو نصب کردیم و یک همچین سایتی رو بالا آوردیم، سایت FB کورس، حالا میخوایم این سایت رو به گوگل معرفی بکنیم و بگیم که ما مالک این سایت هستیم. یک نکته رو فقط توجه داشته باشید که ما وقتی داریم از سرویس های گوگل صحبت میکنیم پیش نیازش اینه که شما حتما یک حساب در گوگل داشته باشید و در از یک جیمیل داشته باشید که لاگین کرده باشید و سپس برین سراغ سرچ کنسول. برای پیدا کردن سرچ کنسول کافیه سرچ کنید سرچ کنسول و این آدرس رو پیدا کنید search.google.com/search-console. روی این سایت که کلیک بکنید به یک همچین صفحه‌ای میرسید. فقط یک نکته رو من بگم که دو تا روش از همونطور که مشاهده میکنید برای ثبت سایت به گوگل. این نکته رو من خواستم بگم که یک اشتباه تایپی در دوره وردپرس بود که من اینجا FB کورس رو با C نوشتم ولی در اصل با S، ولی خب من دامنه رو قبلا با S به درستی ثبت کرده بودم. این گفتم این نکته رو هم اینجا بگم. خب بریم دوباره سراغ همین سرچ کنسول. دو تا راه هست که شما میتونید سایتتون رو به سرچ کنسول گوگل معرفی بکنید و بشناسونید. راه اول از طریق دامین هست، یعنی شما بیایید کلن به گوگل بگید که دامنه‌ای که هست، دامنه مثلا FB کورس، به صورت کامل متعلق به منه و کسی دیگه نمیتونه بیاد مثلا ساب دامین یا فولدری رو اینجا ثبت بکنه در سایت. ساب دامین اون چیزی هست که قبل از عنوان دامنه نوشته میشه، مثلا news.fbcourse.ir، و فولدر هم اون چیزی هست که بعد از اسم دامنه نوشته میشه، مثلا fbcourse.ir/podcast. در از سایت پادکست فوربو و دانشگاه فوربو از لحاظ تکنیکی روی فولدر دامنه forbodm.com هستن و شما اگر بخواید به صورت کلی دامنتون رو ثبت بکنید و بگید که این دامنه مال منه، باید از این طریق اقدام بکنید، یعنی دامینتون. اما خب این راه یک مقدار سخت‌تره و خیلی هم مرسوم نیست، اما توصیه میشه که از این راه استفاده بکنید. اما من برای این دوره از همون روش مرسومی که تقریبا همه استفاده میکنن میخوام استفاده بکنم و سایت رو معرفی بکنم. اما قبلش حتما میگم که اگر بخواید از طریق دامین هم اقدام بکنید باید چه مراحل رو طی بکنید. خب برای معرفی دامین سایت به
گوگل سرچ کنسول شما نیاز به تاییدیه DNS یا همون دامین نیم سرور دارید. من آخر دوره کلاس صفر دقیقاً به همین مورد اشاره کردم که اگر شما دامنه رو از یک شرکت دیگه‌ای که مثلا از خدمات میزبانی وبتون که هاست گرفتید نگیرید، اون سایت در اصل به شما 2 تا DNS میده که باید این DNS ها رو با هاستتون ست بکنید. حالا اینجا یکم بحث تکنیکی پیش میاد که حالا بذارید بزنم. دامنه توجه داشته باشید که دامنه شما، مثلا دامنه من fvcourse هست، fvcourse.ir این دامنه منه، اما حالا در URL prefix باید ساختار کامل رو وارد بکنید. یعنی همونطور که میبینید https:// هم باید اینا رو باید وارد بکنید. حالا من fvcourse رو اینجا میزنم، fvcourse.ir دامنه‌ای هست که من ثبت کردم و روی کانتینیو میزنم تا مراحل رو پیش ببریم. خب اینجا یک رکورد txt به من میده که باید اینو در سی پنل خودم یا دایرکت ادمین خودم وارد بکنم. خب یک کدی هست، یک رکوردی در DNS دامنه شماست که باید این رو تنظیم بکنید. بعد روی کپی کلیک بکنید تا همونطور که ببینید کپی بشه در کلیپ بورد شما. یک کدی هست که باید اینو در سی پنل وارد بکنید. به سی پنلتون که بیاید در بخش دامینز و زون ادیتور میتونید رکورد جدید رو اضافه بکنید به دامنتون. خب همونطور که مشاهده میکنید fvcourse.ir تنها دامنه ای هست که روی این هاست در نظر گرفته شده. روی منیج که کلیک بکنید میتونید به صورت کامل رکورد ها رو مشاهده کنید. حالا شما باید یک رکورد جدید رو اضافه بکنید. روی اد رکورد در این قسمت add txt رکورد که بزنید میتونید اضافه بکنید. برای مثال که نه، اسم دامنتون رو باید بنویسید اینجا به این شکل .ir و این نکته هم توجه داشته تمامی رکورد ها آخرشون دوباره یک دات دارن. fvcourse.ir دات رو بزنید و در این قسمت رکورد شما باید این کدی که اینجا هست رو وارد بکنید و روی اد رکورد بزنید. وقتی روی این قسمت کلیک بکنید دوباره باید برگردید به این صفحه و روی وریفای بزنید تا تاییدیه انجام بشه. این از روش اول و روشی که شما میگید که من به صورت کلی مالک کل ساب دامین و فولدرهای fvcourse.ir هستم. حالا من ثبت نمی کنم این قسمت رو و میخوام از یک روش مرسوم که همه استفاده میکنن حالا اینجا استفاده بکنم، چون اونم یک روش سریع و خوبی است. حالا اینو من گفتم به شما که داشته باشید و اگر خواستید دامنتون رو به صورت کامل ثبت بکنید این روش توصیه میشه که انجام بدید. حالا برمیگردیم به صفحه خود اصلی سرچ کنسول و میریم سراغ URL prefix. در URL prefix که تقریبا میتونم بگم بالای 95 شاید حتی 98% سایت ها از این طریق ثبت شدن، میتونید ساختار کامل URL تون اینجا وارد بکنید که HTTPS و یا HTTP یا هر www اگر داشته باشه. شما به چیز که بیایید به بخش وردپرستون تنظیمات و تنظیمات عمومی، ساختار اصلی URL تون رو مشاهده میکنید. در این قسمت شما دقیقا همچین URL رو باید وارد بکنید. اگر اینجا www نزدید لازم نیست که اونجا همین کار رو انجام بدید، یا اگر گواهینامه SSL روی هاستتون فعاله حتما لازمه که HTTPS رو وارد بکنید و مثلا HTTP خالی نزنید. همچین ساختاری من اینجا وارد میکنم و روی کانتینیو میزنم. اون بخش دامین گفتم بخش جدیدی هست که به تازگی به گوگل سرچ کنسول اضافه شده. خب از طریق روش پیشنهادی خود گوگل پیش میریم و همونطور که می‌بینید اول بگم که چند تا راه دیگه هم هست که شما میتونید یک کد HTML رو در بادی سایتتون قرار بدین، در تگ بادی، و این کد رو قرار بدین و روی وریفای بزنید تا تمام انجام بشه، تا کار انجام بشه. اگر گوگل آنالیتیکس رو دارید میتونید از این طریق هم ثبت بکنید. بازم روش‌های دیگه هست، اما خب روش مرسوم و پیشنهادی و توصیه شده خود گوگل همین روشی هست که شما یک فایل HTML رو دانلود بکنید و روی روت سایتتون، روی روت که میگیم داخل دوره وردپرس گفتم روت همون پوشه پابلیک آندرلاین HTML شما در سی پنل یا دایرکت ادمین است. خب ما این فایل رو دانلود میکنیم. وقتی که این فایل رو دانلود میکنیم حالا کافیه به fvcourse.ir برگردیم، در اصل به سی پنل اون برگردیم و روی فایل منیجر بیایم
تا در public underline html این فایل رو آپلود کنیم. روی public underline html میزنیم و از این قسمت روی آپلود کلیک میکنیم تا فایل رو از انتخاب میکنیم و آپلود میکنیم. حالا من آپلود میکنم و برمیگردم به فایل منیجر. همونطور که مشاهده میکنید یک فایل بسیار کم حجمی هست، 53 بایت بیشتر نیست. آپلود 100% شد و روی گو بک کلیک میکنیم تا این فایل، در همین فایلی که اینجا مشاهده میکنید، این فایل الان در روت سایت ما یا همون پوشه public underline html آپلود شده. برمیگردیم به سرچ کنسول و روی وریفای میزنیم تا ببینیم پیدا میکنه فایل یا نه. همونطور که میبینید تاییدیه مالکیت سایت اومد و شما میتونید به صفحه داشبورد اصلی گوگل سرچ کنسول برید. خب الان اینا هیچ کدوم برای شما فعال نیستن چون به تازگی سایت رو ثبت کردید، اما به زودی بخش‌های مربوط به آمار و نحوه ایندکس شدن و مشخصات دیگه ای رو اینجا میتونید مشاهده بکنید. حالا کاری به این بحثا نداریم. این صفحه پیشخوان گوگل سرچ کنسول هست. این رو هم بگم که این اسمش قبلا گوگل وب مستر تولز بود و یک مدل دیگه ای داشت. شما اگر سرچ بکنید در مورد گوگل سرچ کنسول شاید خیلی از سایت‌های که دارن در اصل وب مستر تولز رو آموزش میدن رو ببینید. یک صفحه دیگه ای داشت و اصلا شبیه این نبود. یک سری امکانات دیگه داشت که اینجا عوض شده امکاناتش. حالا میگم ما قصد آموزش سرچ کنسول فعلا نداریم در این دوره. در دوره ست آپ فعلا فقط میخوایم اتصال رو بگیم. خب الان اتصال انجام شد و سایت شما به سرویس گوگل سرچ کنسول متصل شده. در ادامه این دوره همراه ما باشید. سلام دوباره، خوش اومدید به فصل دوم دوره آموزشی ست آپ از سرویس آموزش آنلاین دانشگاه فوربو. در فصل دوم میخوایم به سایت مپ بپردازیم. این رو بگم که سایت مپ یک صفحه از سایت شماست که پسوند .xml داره و محتوای سایت شما رو در قسمت‌های مختلف دسته‌بندی میکنه و کار خوندن اون رو برای موتورهای جستجو راحت تر میکنه. موتورهای جستجو مثل گوگل وقتی که شما سایت مپ رو بهشون بدید راحت تر میتونن مطالب شما رو بخونن و در خودشون ثبت یا همون ایندکس کنن. بریم سراغ مرورگر. بازم چیزی در اسلاید ها نداریم و ادامه آموزش رو روی مرورگر پیش ببریم. خب داخل این فصل ما باید در اصل دو کار رو انجام بدیم. اول باید سایت مپ رو بسازیم، بعدن سایت مپ رو ثبت بکنیم. سایت مپ رو ما اینجا در پیشخوان وردپرس در اصل در وردپرس میسازیم و ثبت سایت مپ رو در این قسمت در سرچ کنسول همونطور که می‌بینید بخش سایت مپ اینجا ما باید وارد بکنیم. خب اول برگردیم به بیایم سراغ وردپرس و روی افزونه ها و افزودن کلیک بکنیم. شما برای سایت مپ ساختن نیاز به پلاگین ها داریم، اما فصل چهارممون هم در مورد فصل چهارم همین دوره ست آپ در مورد پلاگین ها. حالا اینجا ما یک فلش فوروارد میزنیم و یک سری افزونه ها رو اینجا مجبورم که معرفی بکنم. افزونه های زیادی هست برای ساخت سایت مپ. شما کافی اینجا سرچ کنید سایت مپ و ببینید افزونه هایی که هستن رو. افزونه هایی هستن که به صورت اختصاصی، این افزونه خیلی پرطرفداری هم هست که 100,000 تا نصب فعال داره. نه این افزونه خیلی معروفی است. منظورم این افزونه گوگل XML سایت مپ بود. این افزونه خیلی پرطرفداری هست. یه دقیقه با این اشتباهش گرفتم. اما من نمیخوام با این پلاگین در اصل سایت مپ رو ثبت بکنم چون ما نیاز داریم به یک پلاگین دیگه به اسم یواس SEO در اصل که همونطور که اینو مشاهده میکنید در فصل چهارم. حالا من میگم برای بحث SEO نیاز به این پلاگین دارید، این پلاگینی که اینجا هست. حالا من در اصل گفتم یک فلش فوروارد میخوام بزنم و به جای نصب یک پلاگینی که اختصاصاً برای سایت مپ باشه میخوام این پلاگین رو نصب کنم. چرا؟ چون
این پلاگین علاوه بر خدماتی که به SEO سایت شما میده، یعنی در از کارهایی که میکنه، ابزاری که در اختیار ما قرار میده برای SEO کردن یا همون SEO سایت مپ رو هم برای ما میسازه. و این نکته رو باید توجه داشته باشید که سایت شما اصلا نباید 2 تا سایت مپ داشته باشه. سایت مپ شما باید یکی باشه و یک آدرس داشته باشه و همون یکی رو در سرچ کنسول معرفی و ثبت بکنید. پس نباید بیاید اینجا پلاگین های مختلفی رو نصب بکنید و چند تا سایت مپ بسازید. اتفاقا چیز میشه وقتی شما همزمان اینا رو نصب بکنید، یک خطایی هم خود وردپرس به شما میده. من این رو تجربه کردم. خب من میخوام افزونه Yoast SEO یا Yoast SEO رو در اصل نصب بکنم. روی همکنون نصب کن میزنم تا نصب انجام بشه و بعد اون رو فعال بکنم. این افزونه به صورت اتوماتیک برای شما سایت مپ رو میسازه. الان من کاری به افزونه ندارم، یعنی تنظیمات اصلی خودش رو میذارم در فصل 4 که به پلاگین ها میخوایم بپردازیم اونجا بهتون میگم. الان کاری به این ندارم. دور برمیگردم به پیشخوان و همونطور که میبینید یک باکس جدیدی اینجا اضافه میشه. همونطور که گفتم در دوره وردپرس شما وقتی که پلاگین های مختلفی رو نصب بکنید اینجا یکم شلوغ میشه. حالا من اینو میذارم اینجا که نمای بهتری داشته باشه. خب الان من برمیگردم روی صفحه اصلی خود سایت fvcourse.ir. حالا شما اینجا در رکوردر صفحه من نمیتونید URL رو ببینید، اما من الان اینجا می نویسم، در اصل دامنه هست https://fvcourse.ir/sitemap.xml. اینو که بزنم به صورت خودکار وارد یک همچین صفحه‌ای میشم که آدرسش در اصل به صورت صحیح sitemap یک underline index.xml هست. خب همونطور که مشاهده میکنید افزونه Yoast SEO برای شما سایت مپ رو میسازه. همونطور که ببینید چند تا سایت مپ اینجا هست که متعلق به بخشای مختلف سایتن. سایت مپ مخصوص به پست ها یا همون نوشته های شما، مخصوص برگه ها، مخصوص دسته بندی ها و تگ ها و نویسندگان سایت. همونطور که میبینید چند تا سایت مپ رو برای شما ساخت. شما برای معرفی سایتتون به گوگل در از گوگل سرچ کنسول میتونید 2 تا رویکرد داشته باشید. اینکه بیاید به صورت تک تک اینا رو دونه دونه در خود گوگل سرچ کنسول ثبت بکنید. اینا همونطور که میبینید سایت مپ جداگونه‌ای برای پست های شماست، این سایت مپ جداگونه‌ای برای صفحه های شماست و به همین شکل که مشاهده میکنید برای دسته‌بندی ها، تگ ها و نویسندگان. این یک راه هست که شما اینا رو تک تک وارد بکنید در این قسمت که چند تا سایت مپ برای شما ثبت میشه و مثلا اگر توی هر کدوم یک خطایی باشه اینجا برایتون نمایش داده میشه که این صفحه در اصل این سایت مپ، این مثلا نویسنده، این پست، این دسته‌بندی، اینجا مثلا یک اشکالی بود که خطایی وارد شد. این میتونه به صورت دقیق تر برای شما اطلاعات دقیق تری رو به شما بده که میتونید از این روش استفاده کنید. اما حالا خیلی سریع، خیلی راحت میتونید، یعنی گوگل میتونه بفهمه سایت مپ شما رو از همین صفحه، یعنی در اصل بیاید آدرس همین صفحه‌ای که اینجا هست رو وارد کنید. همونطور که گفتم شما URL رو نمیبینید اما sitemap underline index.xml هست. من این رو به این قسمت اینجا وارد میکنم. همونطور که میبینید شما باید ادامهش رو بزنید، یعنی از این قسمت من این رو پاک میکنم. خب این سایت مپ کاملا هم سایت مپ صحیحی هست، یعنی شما گوگل کاملا متوجه میشه و از این صفحه میتونه اون سایت مپ ها رو بخونه. روی سابمیت کلیک میکنید تا این سایت مپ ثبت بشه. خب سایت مپ شما به همین شکل که مشاهده میکنید ثبت میشه و دیگه کاری لازم نیست انجام بدید. سایت مپ شما ثبت میشه و به این شکل میتونه داشته باشه. مشخص تک تک سایت مپ ها رو اینجا شناسایی میکنه، همون صفحه نویسنده، دسته‌بندی، صفحه ها، پست ها و تگ پست ها. اگر هم همچین چیزایی مشاهده کردید، اینکه نمیتونه بخونه
سایت مپ رو اینا مشکلی نیست، اینا باگ هایی هست که پیش میاد و ممکنه که همون ابتدا اصلا همچین چیزی رو مشاهده بکنید، ولی خب با یک بار رفرش شدن، با یک بار آپدیت دوباره سایت مپ، این اطلاعات دوباره با موفقیت خونده میشن و شما نیازی نیست که کاری رو انجام بدید. به همین شکل که دیدید ما در قسمت سایت مپ الان سایت مپ سایت FV کورس رو ثبت کردیم و از افزونه UAS SEO برای ساخت سایت مپ استفاده کردین. همونطور که گفتم شما میتونید از پلاگین های دیگه هم استفاده بکنید، اما قبلش توصیه میکنم این دوره رو تا انتها، تا فصل 4 همراه ما باشید و ببینید که اگر شما پلاگین UAS SEO رو مناسب ندونستید و نخواستید ازش استفاده بکنید، میتونید بیاین سراغ اون افزونه معروفی که گفتم 2 میلیون نصب داشت، گوگل XML سایت من هم چیزی بود، اون رو بیاید نصب بکنید و بعد آدرسی که اون به شما میده رو اینجا وارد بکنید. اینم از ثبت سایت مپ در گوگل سرچ کنسول. قبل از اینکه فصل مربوط به سایت مپ رو ببندیم، من یک بخش دیگه ای رو هم میخوام معرفی بکنم، یک ابزار دیگه ای که یک فایلی که به خوندن محتوای سایت توسط موتورهای جستجو به ما کمک میکنه. همونطور که دیدید ما سایت مپ رو در گوگل سرچ کنسول ثبت کردیم و الان در اصل موتور جستجوی گوگل هست که سایت مپ ما رو در اختیار داره. حالا به مرور زمان که بگذره بقیه موتورهای جستجو توسط رباتاشون سایت شما رو پیدا میکنن و ایندکس میکنن، اما یک راه خیلی ساده هست که روش توصیه شده و مرسومی هم هست، اینه که شما از یک فایل به نام robots.txt یکم سخت بود، از این فایل استفاده بکنید در public underline html سایتتون یا همون روت سایت. یک فایلی هست که پسوندش همونطور که می‌بینید مشخصه، یک سری دستوراتی رو میتونید اونجا قرار بدید. در این قسمت یوزر ایجنت همونطور که می‌بینید ساختار کلش به همین شکله. شما یوزر ایجنت در اصل اون رباتی هست که قراره این دستوراتی که این پایین قراره بنویسید رو اجرا بکنه. مثلا اگر همین ستاره رو که بذارید طبق الگویی که داره، در اصل طبق الگوریتمی که واسش نوشته شده، دستوراتی که هست، منظورش با همه ربات‌های موتورهای جستجو. اما مثلا اگر بخواید فقط به گوگل بگید این کارو نکن، این صفحه رو نبین، باید اینجا مثلا اسم ربات گوگل که گوگل بات هست رو بنویسید. اما خب ما داریم robots.txt رو برای همه موتورهای جستجو می نویسیم. این یک همچین ساختاری داره که شما یک سری دستورات رو میدید، یک سری دستورات رو نمیدید. حالا در سایت های وردپرس یک سری الگوهایی هست که میتونید استفاده بکنید. من فایل robots.txt سایت خود فوربو رو به شما نشون بدم که یک همچین ساختاری داره. من دسترسی به wp-admin که مربوط به وردپرس هست رو از این طریق غیر فعال کردم، دسترسی رو قطع کردم و گفتم که این صفحه رو که wp-admin هست رو موتورهای جستجو برای امنیت بیشتر ایندکس نکنن، مشاهده نکنن، اما مثلا بخش مربوط به پلاگین ها رو ببینن، بخش مربوط به آپلود ها رو ببینن. شما اگر wp-admin رو غیر فعال بکنید، دسترسی رو عملا چیزی آپلود بکنید یا بخواید پلاگینی رو در اصل مثلا از یک پلاگین صفحه ساز که حالا ما در دوره‌های طراحی سایت بهشون میرسیم رو معرفی میکنیم، اگر این دسترسی قطع باشه نمیتونه که نمایش داده بشه برای موتورهای جستجو این قسمت و لازمه که شما یک سری دسترسی قطع میکنید. حواستون باشه که یک سری بخشاشو باز بذارید، مثل بخشای پلاگین و آپلود. و همچنین میتونید سایت مپتون رو هم به همین شکل اینجا آدرسش رو قرار بدید تا سایر موتورهای جستجو بتونن راحت تر، میتونیم بگیم سریع تر سایت شما رو ثبت بکنن. برای ساخت همچین فایلی میتونید یک فایل متنی رو در خود ویندوز یا سیستم عامل خودتون در رایانه شخصی خودتون بسازید و بعد اون رو آپلود کنید، یا میتونید مستقیما به سی پنل بیاید در فایل منیجر در public underline html که بهتون گفتم این روت سایت شماست، خیلی جا ممکنه ببینید، فایل جدیدی رو بسازید. برای ساخت
فایل robots.txt روی افزودن فایل اینجا کلیک میکنم و شما باید عنوانش رو بنویسید. لازم که نه، حتما باید همچین چیزی رو بنویسید اینجا robots.txt که این فایلی هست که مرسومه و این فایلی هست که خونده میشه به عنوان در از موتورهای جستجو. این فایل صفحه شما رو میتونن بخونن. روی ساخت کلیک میکنید تا فایل اضافه بشه. خب من روی ادیت باید بزنم تا بتونم چیزی رو اینجا وارد بکنم. خب همچین صفحه رو مشاهده میکنید که من میتونم اینجا دستوراتی رو وارد بکنم. اصلی ترین ساختاری من در سایت خود robots.txt برم و همچنین این ساختار اصلی به همچین شکلیه. به همچین شکل نه، در اصل به این شکله. یک همچین ساختاری هست که اینو باید وارد بکنید. چیزایی که نمیخواید دسترسی داده بشه که مربوط به شما، اینو در نظر داشته باشید که هر چیزی که توی سایت شماست به صورت دیفالت، به صورت پیشفرض دسترسی و ایندکس کردنش به موتورهای جستجو داده شده. اگر بخواید چیزی رو غیر فعال بکنید باید از این ساختار استفاده بکنید. حالا من میام و دقیقاً چیزی که برای سایت فوربو در نظر گرفتم و اینجا کپی میکنم و قرار میدم. ساختارش هم ساده است، چیز سختی نیست. شما یک سرچ هم بکنید میتونید به همین کد دسترسی داشته باشید. اگر بخواید اونا رو کپی بکنید به این صورت user-agent 2.1 فاصله و ستاره و به همین شکل عناوین دیگه. حالا من بیام در قسمت سایت مپ این آدرس رو من کپی بکنم و جای در اصل این که هست بذارید من این رو در اصل باید عوض بکنم و fvcourse.ir رو بزنم. این از سایت مپ ما هست. این سایت مپ مایی که میخوایم در robots.txt هم اون رو نمایش بدیم. خب الان من گفتم که دسترسی به wp-admin قطع بشه، اما پلاگین ها و بخش آپلود رو موتورهای جستجو بتونن ایندکس بکنن. اگر شما فقط بخواید نخواید حالا مثلا دسترسی رو قطع بکنید، چون بعداً از طریق پلاگین های امنیتی میتونید این کار رو انجام بدید. اگر نخواید این دسترسی رو قطع بکنید به wp-admin به شکل خود مرسوم و رایجش، یعنی به همین شکل کافی فقط فایل رو بسازید. لازم اینه که این فایل ساخته بشه و در روت سایت شما یا همون public underline html نمایش داده بشه تا موتورهای جستجو بتونن این فایل رو ببینن. شما کافیه این فایل رو بسازید و فقط همچین چیزی رو اونجا قرار بدید. همین کافیه. اما میتونید از این دستوری هم که من گفتم اینجا استفاده بکنید. میتونید خط پایین بزنید و سایت مپتون رو هم اضافه بکنید. حالا هر جور که خودتون خواستید میتونید کار بکنید. حالا بعد از وارد کردن کدها که میتونید سایت مپ و دستوراتی که گفتم وارد بکنید، روی سیو چنج کلیک میکنید تا تغییرات اعمال بشه و تمام. الان سایت جدید ما هم من اینجا اضافه بکنم. این فایل رو تا مطمئن بشیم که ساخته شده باید دقیقاً اون آدرس رو اینجا بزنم، یعنی آدرس سایت شما. حالا باز اینجا شما مشاهده نمی‌کنید، حتی چرا فکر کنم اینو دارید مشاهده می‌کنید. URL شما اینجا باید وارد در دامنه شما باید اینجا وارد بشه /robots.txt، دقیقاً همون فایلی که ما روی public underline html ساختیم. اگر یادتونم باشه گفتم در دوره وردپرس اینکه شما هر چیزی رو که در پوشه public underline html وارد بکنید در سایت شما نمایش داده میشه. حالا ما یک فایلی رو میسازیم، این فایل هم باید اینجا نمایش داده بشه. البته روی سرچ بود، ببخشید من اینجا اون گزینه دومی که زدم گزینه سرچ بود، من باید آدرس مستقیم رو میزدم. خب robots.txt حالا من URL رو میزنم و بله همونطور که میبینید اون فایلی که من اینجا ساختم رو و اینجا اضافه شد. من یه دور دیگه نشون بدم. این فایل robots.txt الان روی صفحه اصلی سایت من در اصل روی یک صفحه بر روی دامنه اصلی من نمایش داده میشه و موتورهای جستجو میتونن اون رو به راحتی شناسایی کنن. اینم از ساخت فایل
robots.txt، اسم یکم سختی داره، برای اینکه سایر موتورهای جستجو هم مثل گوگل بتونن سریعتر سایت شما رو ایندکس بکنن و پیدا بکنن. در پرانتز در آخر این فصل بگم که از سمت گوگل هیچ اجباری برای ثبت سایت مپ در سرچ کنسول نیست، هیچ اجباری برای استفاده از سرچ کنسول نیست. اینا اما اینا ابزارهایی هستند که به ما کمک میکنن که سایتمون رو بهتر مدیریت بکنیم. در همین راستا ساخت فایل robots.txt هم هیچ اجباری نداره، هیچ الزامی نداره و همونطور که گفتم موتورهای جستجو بالاخره سایت شما رو پیدا میکنن، اما با این کار میتونید این روند رو بهش سرعت بدید. این هم از این. حالا دیگه من میبندم فصل دوم دوره ست آپ رو. با فصل سوم همراه ما باشید. خب من دوباره برگشتم به این صفحه پیشخوان وردپرس و حالا میخوام این سایت FV کورسی که ساختیم رو به گوگل آنالیتیکس هم متصل کنم. برای اتصال باز مثل سرچ کنسول شما در ابتدا نیاز به یک حساب جیمیل دارید. همون حسابی که برای سرچ کنسول استفاده کردید رو میتونید مجدد استفاده کنید برای گوگل آنالیتیکس. کافیه که سرچ بکنید در گوگل این عبارت رو تا به سایت analytics.google.com/analytics/web برسید تا یک همچین صفحه رو مشاهده کنید. این نکته رو هم بگم که سرویس آنالیتیکس گوگل برای کاربران ایرانی محدود شده از سمت خود گوگل و لازمه که با آی پی غیر از ایران به این سایت برید تا بتونید همچین صفحه‌ای رو مشاهده کنید و بر روی ثبت نام کلیک کنید. خب در اینجا نیاز هست که شما حسابی که میخواید بسازید رو یک اسمی براش بذارید و ضروری هم هست همون اسم FV کورس رو من اینجا وارد میکنم و روی نکست میزنم تا وارد مرحله بعدی بشیم که وب هست و ما داریم یک وبسایت رو در از مدل یا همون فرم چیزی که میخوایم واسش آمار بگیریم رو داره انجام میده، داره نشون به ما میده که بعد اون رو انتخاب کنیم. دوباره مجدد بر روی نکست میذاریم. حالا میتونید اسم سایتتون هم وارد کنید، میتونید مثلا فارسی هم بنویسید، حالا فرقی نمیکنه، من مثلا متفاوت مینویسمش و آدرس سایت. خب ما اینجا گواهینامه SSL، حالا من نشون بدم باز مشاهده نمیکنه ولی آره اینو میبینید دیگه. از گواهینامه SSL استفاده شده روی این هاست و ساختار URL اون دیگه HTTP نیست و HTTPS هست. پس لازمه که شما اگر هاست شما هم گواهینامه SSL روش هست حتما گزینه HTTPS رو انتخاب کنید و بعد آدرس رو اینجا وارد کنید. من آدرس رو بزنم fvcourse.ir. شما باید اینجا موضوع فعالیتتون رو هم مشخص بکنید که بین دسته‌بندی‌های موجود اگر هم نیست شما روی گزینه آخر روی آدرز بزنید. کجاست؟ فکر کنم بعد بله روی چیز دیگه هم میتونید بزنید. حالا مشخص بکنید منطقه زمانی رو باید مشخص بکنید که ایران میذاریم تا تهران ست بشه و روی ساختن میزنیم و وارد مرحله بعدی میشیم. خب دوباره باید یک سری توافقنامه ها و اطلاعاتی که مربوط به این سرویس هست رو در ابتدا تایید بکنید. روی این تیک که بزنید تایید انجام میشه. مجدد این توافق رو هم باید تایید بکنید و در نهایت روی قبول دارم بزنید تا وارد مرحله بعدی ثبت نام بشیم. خب در این قسمت نیاز هست که یک کدی به شما داده بشه تا بتونید سایت رو معرفی بکنید و در اصل مثل گوگل سرچ کنسول بگید که این سایتی که الان من ثبت کردم متعلق به منه و من مالک اون سایت هستم. باز ما اینجا یک فلش فوروارد میزنیم و دوباره میریم سراغ فصل چهارم و فصلی که پلاگین های کاربردی رو قرار بود معرفی بکنیم. یک چیز دیگه ای رو میخوام، یک پلاگین دیگه ای رو به شما معرفی بکنم که خیلی راحت بتونید این کدها رو در سایت قرار بدید. همونطور که مشاهده میکنید این کد رو باید در قسمت تگ هد قالب یا در از کد HTML سایتتون
قرار بدید. اما اگر شما الان ما اینو نگاه کنید، این سایتی که الان هست یک قالب خیلی ساده‌ای داره که حالا جلوتر در دوره‌های طراحی سایت می‌خوایم اینو کلا عوض کنیم و از چیزای دیگه استفاده کنیم. خب اگر شما بیاید این کد رو در قالب کجا بود، این کدی که اینجا هست رو بیایم در قالب این صفحه قرار بدیم، اگر شما صفحه رو عوض کنید این کد از بین میره و شما اگر این کد از ساختار کد قالب شما حذف بشه دیگه به اصطلاح گوگل آنالیتیکس نمیتونه ترک کنه آمار رو و نمیتونه متوجه بشه چه کاربران و چه تعداد بازدید کننده به سایت شما اومده. پس لازم این همیشه باشه. یکی از ابزارهایی که به ما کمک میکنه این کد رو همیشه روی قالبمون داشته باشیم اینه که بیاین از طریق قسمت افزونه ها روی افزودن بزنید و یک پلاگین رو که گفتم در فصل 4 قرار بود بهش برسیم و الان نصب کنیم تا این کار انجام بشه. اون پلاگین اسمش insert footer یا insert header بود، insert header and footer. پلاگین پرطرفداری هم هست، یک پلاگینیه که به شما اجازه میده که این کدها رو در هدر و فوتر سایتتون در این تگ ها قرار بدید و بله همین پلاگین هست. وقتی که شما قالب رو عوض بکنید دیگه لازم نیست نگران این باشید که این کدا حذف شده و از اینجور مسائل. این خودش به صورت اتوماتیک این قابلیت رو داره و نگه میداره این چیزها رو. خب ما روی قسمت تنظیمات insert headers and footers میزنیم تا اینجا ببینید. خب این تگ هد هست که میتونید اینجا وارد بکنید. این تگ بادی سایت که در از هدر و فوتر کدهای مربوط به بخش هدر و فوتر هستن که حالا این کد رو شما باید در بخش هدر قرار بدید. کلش رو میگیریم و کپی میکنیم و در اینجا قرار میدیم. من کنترل C و کنترل V رو زدم. خب این وقتی کد اینجا قرار میگیره روی سیو میزنیم و یک بار که صفحه رفرش شد و تنظیمات ذخیره شد کار تمومه. الان خیلی ساده خیلی راحت دیگه هیچ کاری لازم نیست شما بکنید. شما الان روی این قسمت که بیاید روی FV کورس که بزنید روی بله همین قسمت که بود خودش همینجا، من دوباره برم رو هوم. الان از همین صفحه شما میتونید آمار سایتتون رو از همین لحظه که نه از یک ساعت دیگه، آمارهای گوگل آنالیتیکس ساعتی آپدیت میشن و شما به صورت ساعتی میتونید ببینید یک ساعت دیگه من بیام اگر کسی وارد سایت شده باشه این قسمت یوزرها عوض میشن. این دیگه گفتم بخشای مختلفی داره، همونطور که میبینید خیلی هم آپشن های مختلفی داره و آموزش خودش یک دوره کامل دیگه ای رو میتونه داشته باشه و لازمه که خیلی مفصل در موردش صحبت بشه که حالا بعداً ما بهش سر میزنیم و میریم سراغش. فعلا میخواستم اتصال رو بهتون بگم که به چه صورت هست تا از همون روز اول بتونید آمارتون رو مشاهده بکنید، اینکه از همون روز اول چه تعداد بازدید کننده به سایت شما اومده. با این سرویس گوگل آنالیتیکس ما هنوز کار داریم. فصل 4، حالا با اینکه یه پلاگین معرفی کردیم که کد رو قرار بدیم، اما در فصل 4 یک پلاگین دیگر رو به شما معرفی میکنم که بتونید این آماری که اینجا هست رو روی پیشخوان خود وردپرستون هم مشاهده بکنید بدون نیاز به تغییر آی پی. شما توجه داشته باشید که این کار رو ما الان با آی پی غیر از ایران انجام دادین و خیلی جالب نیست که شما حالا هر بار که بخواید آمار سایتتون رو ببینید نیاز باشه که آی پی تغییر بکنه. به همین خاطر یک پلاگین رو در فصل 4 معرفی میکنیم که این مشکل رو هم حل کرده. ممنون از اینکه فصل 3 رو هم دیدید. با فصل بعدی فصل 4 با ما همراه باشید. خب همونطوری که مشاهده میکنید یک افزونه به صورت پیش‌فرض روی خود وردپرس نصب شده بود و ما اون رو از دوره پیش دوره وردپرس فعال نکردیم و الان هم فعالش نکردیم در این قسمت و حالا در فصل 4 ست آپ میخوایم اون رو فعال بکنیم. جزء افزونه های ضروری هست که لازمه شما روی سایت خودتون نصب بکنید. اکیسمت یا ضد هرزنامه همونطور که مشاهده میکنید به صورت پیش‌فرض روی وردپرس نصب شده و شما کافی اون رو فعال بکنید. این افزونه میاد جلوی کامنت های اسپم سایت شما رو میگیره. یک سری تنظیمات حرفه‌ای داره که نیاز به پرداخت فکر کنم سالانه داره، ولی خب حساب رایگانش هم اون کاری که ما میخوایم رو انجام میده. روی این قسمت کلیک بکنید تا
باید یک کلید API از سایت خود اکیسمت دریافت کنید. روی دریافت میزنیم. سایتش هم اگر اشتباه نکنم برای کاربران فارسی و IP ایران در دسترس نیست. همونطور که میبینید پلن‌های مختلفی ماهانه داره، نه سالانه. برای فعال سازیش باید با حساب وردپرستون سینک بشید که حالا من وارد میشم، بعد ادامه آموزش رو پیش میبریم. این سایت wordpress.com در اصل همون سرویس وبلاگ دهی وردپرس و بخش CMSی که ما باهاش سایتمون رو بالا آوردیم دامنش .org هست. در این خصوص در قسمت 14 پادکست فوربو هم توضیحاتی رو دادیم که اگر دوست داشتید میتونید اون رو هم گوش بدید. حالا من گفتم که میخوام وارد بشم ولی تصمیم گرفتم که یک حساب جدید برای این سایت بسازم. همونطور که میبینید ایمیل جدید سایت FV کورس رو من وارد میکنم و رمزی رو انتخاب میکنم و روی ساخت میزنم. خب شما وقتی که ثبت نام بکنید وارد اینجا ایمیلتون رو مشاهده میکنید و وارد صفحه مربوط به اکیسمت میشید. شما اینجا باید این کلید رو دریافت کنید، کلید API، تا ست بشه سرویس شما در حساب شما در سایت اکیسمت با وردپرس و در از سایت شما. ما برای این کار میخوایم از همون سرویس رایگانش استفاده بکنید که فقط جلوی کامنت های اسپم رو میگیره. روی این قسمت کلیک میکنیم. روی دوره پرداخت و ما ارزش که میخوایم به این سرویس بدیم رو روی هیچی میذاریم تا فقط با وارد کردن اسم بشه این کار رو انجام داد. من آدرس اسم خود سایت رو میذارم و اینجا هم باید دامنه‌ای که قصد دارید روش اکیسمت رو فعال بکنید میذاریم. این تیکا هم بزنید که مثلا ما تبلیغات نداریم، محصول نمیفروشیم و از اینجور چیزا که به شما کد نهایی رو بده. خب همونطور که مشاهده میکنید کلید API ما آماده شد. ما این رو باید کپی بکنیم و همونطور که میبینید الان فعاله و اکتیو روی حالت رایگان، دیگه نیازی هم به پرداخت نیست. شما این کد رو باید کپی بکنید و اینجا قرار بدید و روی ارتباط بزنید تا حساب اکیسمت شما فعال بشه. خب صفحه‌ای که باز میشه دیگه پیغام نهایی این افزونه خواهد بود. همونطور که گفتم یادتون باشه که وارد شدن، چون این سایت با خود وردپرس جزء زیر مجموعه های وردپرس هست، این پلاگین نیاز به حساب خود وردپرس داره که نیاز به تغییر IP داره. این پلاگین هم الان فعال شده و همونطور که میبینید در قسمت تنظیمات یک قسمت مربوط به ضد هرزنامه هم مشاهده میشه. خب اینجا هم اطلاعات دیگه ای رو مشاهده میکنید. این تنظیمات هم کاری نداریم. شما روی پیشخوان که بیاید روی این قسمت میتونید تعداد کامنت هاتون رو ببینید. اگر چیزی باشه که اینجا اضافه میشه. اگر اکیسمت اینا رو کامنت هایی رو اسپم تشخیص بده روی این قسمت نشون میده که نوشته در حال حاضر چیزی نیست. اینجا مثلا میزنه 20 تا کامنت اسپم. شما روی همین صفحه هرزنامه میرید و اونجا میتونید کامنت ها رو ببینید. اگر به اشتباه اسپم تشخیص داده شده بود شما میتونید اونها رو برگردونید به حالت اصلی. اگرم که درست بود میتونید همه رو انتخاب کنید و حذف بکنید. اینم از افزونه اکیسمت یا ضد هرزنامه. یک افزونه دیگه که ما میخوایم در این فصل بهش بپردازیم افزونه کش وردپرس هست. این رو هم بگم که کش به معنای اینه که یک امکانی از سمت مرورگر شماست، اما باید سایت به شما این سایت اجازه رو به مرورگر بده که من رو در از سایت رو کش بکنه. کش کردن به این معنی که شما مثلا این سایت رو الان ما یک بار رفرش که میکنیم خیلی سریع لود میشه. این به این خاطر که محتوای این صفحه شامل متن، عکس، اینا در مرورگر ما ذخیره شده و
با هر بار رفرش کردن لازم نیست که اینا دوباره از اول به اصطلاح دانلود بشن. اما برای این مثال من آدرس سایت رو کپی بکنم، یک صفحه مخفی یا جدید باز بکنم که کشو نداره. ببینید یه مقدار حالا صفحه خیلی ساده ای هست اما یک مقدار طول میکشه. اگر دقت کرده باشید یه چند ثانیه، حالا خیلی هم سریع اومد ولی خب چیزی نداره، ولی خب در مجموع این که یک مقدار کنتر نسبت به این رفرش کردن سایت بالا میاد. این به این خاطره که اینجا ما کش رو داریم. حالا برای اینکه بتونید یک افزونه‌ای داشته باشید که این امکان رو به شما بده و یک سری فشرده سازی های انجام بده و یک سری کارهایی در این زمینه برای بهبود عملکرد سایت شما انجام بدید، میتونید از افزونه های کش استفاده کنید. 2 تا افزونه رو ما داریم اینجا که حالا من اینجا میخوام اینم بگم که دارم افزونه های رایگان رو به شما معرفی میکنم. در قسمت 15 پادکست فوربو یک سری پلاگین هایی که ما داریم اینجا معرفی میکنیم رو، نسخه های ویژه شون رو هم اونجا معرفی کردم که میتونید اونم برید گوش بدید. کافیه یک اپلیکیشن پادکستی رو نصب بکنید، اپلیکیشن پادگیر، و برای مثال کست باکس رو نصب بکنید و سرچ کنید فوربو و بعد اون رو دنبال کنید و قسمت 15 رو گوش بدید. در اون خصوص صحبت کردم. اما اینجا ما داخل این دوره فعلا میخوام افزونه های رایگانی که در مخزن خود وردپرس هستن رو به شما معرفی بکنم. افزونه های کش رو ما از این طریق پیدا میکنیم. 2 تا افزونه خوب هست، W3 توتال کش و WP سوپر، این W3 بود، W3 توتال کش و WP سوپر کش. حالا چون این پلاگین نصب بیشتری داره، منم از همین پلاگین میخوام استفاده بکنم. روی سایت افیکورس افزونه WP سوپر کش روی فعال کردن کلیک میکنم تا پلاگین آماده بشه. به برگه مدیریت افزونه همونطور که میریم تا کار کش کردن رو از این طریق روشن بکنیم و روی بروزرسانی وضعیت بزنیم. خب الان تنظیمات اصلیش انجام شد. فقط این نکته رو بگم، اگر سایت شما کش شد، مثلا یک سری قالبی چیزی نصب کردید، بعدن یک جا یک تغییراتی رو اعمال میکردید ولی وقتی اینجا رفرش میکردید تغییرات رو نمیدیدید، این به خاطر اینکه در اصل مرورگر شما داره حافظه کش رو نمایش میده. کافیه که روی این قسمت بزنید، روی حذف کش، و بیاید روی این قسمت حذف کش بزنید تا کش حذف بشه. اینجا چیزی رو میبینید که الان هیچی نیست، اینجا هیچ صفحه‌ای کش نشده و شما از این طریق میتونید کش رو حذف کنید. اینم از افزونه WP سوپر کش که قسمت های مختلفی داره. حالا دیگه کاری بهشون نداریم، ما فقط میخواستیم قابلیت کش کردن رو فعال بکنیم. اینم از افزونه کش وردپرس. افزونه بعدی که میخوام بهتون معرفی بکنم افزونه‌ای هست که ما نصبش کردیم، افزونه یواست SEO یا همین افزونه که می‌بینید SEO یواست. در این قسمت این پلاگین به شما علاوه بر اینکه سایت مپ اجازه میده بسازید، اجازه که نه، اتوماتیک برای شما سایت مپ میسازه. سایت مپ میتونید باهاش عنوان و متا دیسکریپشن مقالات یا مطالبتون رو در گوگل ادیت بکنید. مثلا شما این قالب، شما این مطلب در سایت شما تست وردپرس، همونطور که این مطلب اسمش تست وردپرس و حالا اون بالا هم که شما نمیبینید نمایش نمیشه، عنوان گوگل هم مشاهده میکنه. عنوان گوگل به صورت پیش‌فرض اینطوریه که این قسمت قرار میگیره، من اینجا واسهتون مینویسم، بعدش آدرس سایت، یعنی به یک همچین ساختاریه، یعنی به صورت اتوماتیک شما هر چی اینجا به عنوان عنوان بنویسید در گوگل وقتی مطالب شما از طریق اون سایت مپی که در سرچ کنسول معرفی کردیم ایندکس بشه، ساختارش به همچین شکلیه. مثلا اینجا آدرس سایت شما که ما اینجا افیکورس بود، یه همچین چیزی رو در گوگل میبینید. اما خب خیلی جالب نیست. مثلا شاید شما بخواید یک ساختار خیلی ساده ای رو، یک عنوان کوتاهی رو در سایتتون نمایش بدید، اما بخواید در گوگل یک عنوان خیلی جامع‌تر و ترغیب کننده تری نمایش بدید. برای این کار این پلاگین یواست SEO به شما این اجازه رو میده. من اینجا کاری به عبارت کلیدی قانونی ندارم که به شما چراغ سبز و زرد و
قرمز و اینا نشون بده کاری به این ندارم، فقط روی این قسمت میخوام بیام، روی ویرایش میزنم و از این طریق میتونم مثلا این مطلب بنویسم 7 ساختار جالب مثلا مطالب وردپرسی، همچین چیزی شما میتونید اینجا داشته باشید. بعد از این جور ساختارا بزنید و فوربو مثلا یه چیزی بنویسید و حالا هر چی من اینجا که الکی پر بکنم تا ببینید یک طول استانداردی رو که سبز میکنه، یعنی گوگل میتونه همچین عنوانی رو تا همچین تعداد کاراکتری رو پشتیبانی بکنه و میگه خوبه. توضیحات متا یا همون متا دیسکریپشن هم چیزایی هستن که شما زیر، بذارید من روی مطلب خود سایت به شما نشون بدم. مثلا همین بازاریابی خبرنامه‌ای رو من سرچ میکنم در گوگل. خب گزینه دوم، مورد دوم این چیز هست، این سایت فوربودی هم هست. شما توجه بکنید به، من مطلب رو هم باز بکنم، شما توجه بکنید به عنوانی که در سایت هست. من در وردپرس اومدم فقط نوشتم همه چیز در مورد بازاریابی خبرنامه، یعنی اینجا این عنوان رو نوشتم همه چیز در مورد بازاریابی خبرنامه. اما شما وقتی که در گوگل اینو سرچ میکنید نوشته شده بازاریابی خبرنامه، یک فاصله، یک خط صاف، و نوشته همه چیز در مورد بازاریابی از طریق خبرنامه، یک همچین چیزیه. بعدش هم حالا یک مثل این سایت یک خط تیره و بعد نوشته فوربو. حالا اگر بخواید یک همچین ساختاری داشته باشید باید بیاید از این پلاگین یا یک پلاگین دیگه هم هست All-in-One SEO فکر کنم درست اسمش همین بود، میتونید از اونها استفاده کنید یا از هم یو اس SEO استفاده کنید. این به شما اجازه میده که اینجا یک ساختار دیگه بنویسید. توضیحات متا یا متا دیسکریپشن هم در اصل این چیزی هستن که این زیر نمایش داده میشه. وقتی شما چیزی رو وارد نکنید به صورت اتوماتیک از خود مطالب سایت شما یک بخش رو نمایش میده. اما برای اینکه مثلا بیاید کلمه بازاریابی و کلمه خبرنامه‌ای، بازاریابی خبرنامه‌ای و عبارات‌های مشابهش رو در متا دیسکریپشن به کار ببرید که برای SEO سایت شما خوب باشه، میتونید بیاید از این پلاگین دوباره استفاده بکنید و یک متا دیسکریپشن اختصاصی برای خودتون بنویسید. این دو بخش قسمت هایی هستن که باعث میشه ما از افزونه یواس SEO توصیه بکنیم، یواس SEO توصیه بکنیم که استفاده کنید. حالا اگر بخواید از این قابلیتی که گفتم عنوان SEO و توضیحات متا استفاده کنید، در کنارش سایت مپتون رو هم به یواس بسپارید، توصیه میکنم که به افزونه ها بیاین، به افزودن بزنید. حالا من روی نصب شده اومدم، شما روی افزودن بزنید و یواس SEO رو نصب بکنید. اینم از معرفی پلاگین یواس SEO. آخرین پلاگینی که در فصل 4 دوره آموزشی ست آپ میخوایم بهتون معرفی بکنیم پلاگین مربوط به پیشخوان در از داشبورد گوگل آنالیتیکس هست. اگر یادتون باشه گفتم که در این قسمت در گوگل آنالیتیکس شما میتونید آمار سایتتون رو مشاهده کنید، اما نیاز به نرم افزار تغییر IP داره. نیاز هست که شما از غیر از IP ایران وارد این قسمت بشین، ولی خب جالب نیست که هر بار که بخواید شما آمارتون رو مثلا هر ساعت چک بکنید وارد یک همچین سایتی بشید. که اینم بگم که گوگل آنالیتیکس فقط صفحه اولش همین صفحه که میبینید خیلی قشنگه، بقیه‌اش خیلی هم قدیمیه، با تم قدیمی هنوز آپدیت نشده. اما خب یک پلاگینی هست که شما میتونید روی وردپرس نصب بکنید و روی پیشخوان آمار سایت رو داشته باشید. اسم خیلی طولانی داره ولی به اختصار من اینجا واردش میکنم. گوگل آنالیتیکس داشبورد WP، یک همچین چیز ها. من روی افزودن باید بزنم، ببخشید. GADWP به اختصار که این کلمه رو وارد بکنید شما میتونید یک همچین پلاگین رو پیدا بکنید. اسمش هم عوض شده، حالا من اسم قدیمیشو یادم بود. خب میایم روی تحلیلگر گوگل تنظیمات عمومی تا کار اعتبار سنجیشو انجام بدید. من روی اعتبار سنجی میزنم
و اینجا نیاز به یک کد دسترسی دارید که باید این رو از حسابی که با گوگل آنالیتیکس ست کردید. اگر یادتون هست که گفتم شما نیاز به یک حساب جیمیل دارید، حسابی که برای من همچین جیمیلی هست. من با این حساب اینو ست کردم. حالا شما باید بیاد اینجا دریافت کد اعتبار سنجی رو بزنید و به اون حسابی که اونجا وارد کردید، این حساب دانشگاه فوربو که من اینجا ساختم برای دوره ها، من با این سینک میکنم. این به صورت اتوماتیک الان یه کدی به من میده، اینو من کپی میذارم، یعنی کلیپ بورد رو که اینجا بزنید کپی میشه. در این قسمت اینو وارد میکنم و روی ذخیره میزنم. حالا اینجا چون ما فقط یک سایت رو داریم، خودش اتوماتیک مشخص میفهمه که سایت fvcourse.ir هست. در اصل همین ساختاری که اینجا مشاهده میکنید تمامی دیتای سایت رو اینجا که میبینید، اینو من ببندم، که به صورت اتوماتیک پیدا میکنه و شناساییش میکنه که منطقه زمانیش هم تهران است. روی ذخیره تنظیمات میزنم و کار این پلاگین هم تموم شد. حالا روی پیشخوان که برگردیم، یک باکس جدید به نام پیشخوان تحلیلگر گوگل ساخته میشه که من این رو این قسمت قرار میدم که خیلی قشنگ بشه. خب روی مثلا دیروز میزنم، نشستم روی کاربران. مثلا ما دیروز که سایت رو مثلا متصل کردیم به گوگل آنالیتیکس تا مثلا به امروز 3 نفر وارد این سایت شدن. حالا کاری به قسمت‌های مختلفش ندارم، شما میتونید به این شکل آمار کاربرانتون رو مشاهده بکنید، ساعت‌های مختلف و به سال یکم باهاش کار بکنید، بخش‌های مختلفش دستتون میاد. اینم از معرفی پلاگین مربوط به پیشخوان تحلیلگر گوگل. به وسیله این پلاگین دیگه نیازی نیست شما به این سایت برید، شما مستقیما هر بار که روی پیشخوان وردپرس خودتون لاگین بکنید و وارد بشید، میتونید آمارتون رو بدون نیاز به تغییر IP مشاهده کنید.